راستی اینو بهم بگو که تونستی با داداشت حرف بزنی؟ آره؟ همه شرطای منو بهش گفتی؟ چون تو الان هرچی که گفت من همون کارو کردم. حالا اونم باید از این به بعد هرچی که من میگم به حرفم گوش کنه. آره من همه چی رو بهش گفتم. اون همه شرایط تو قبول داره. تو قراره تمام عمر باش خوشحال زندگی کنی. خب این که خیلی خوب شد. ولی یه چیز دیگه هم هست. من از این میترسم که الان با این سنی که اون داره، میدونی، نکنه همه عمر به یاد همسر مرحومش بیفته. چون اصلا نمیشه به حرف تو اعتماد کرد. تو که چشم بسته به اون اعتماد داری. بگو دیگه. من از اینجور آدمای آروم خیلی میترسم. چرا؟ مگه تو از یه سیاره دیگه ای؟ اینکه چطور دل شوهرتو به دست بیاری رو بلد نیستی؟ از کجا بدونم؟ ولی خب از تو یاد میگیرم. درسته. ولی لباست خیلی زیباست. خوشگله مگه نه؟ آره خیلی خوشگله. خیلی هم زیبا به نظر میرسی.